در منابع دینی ما، در قرآن و روایات اهل بیت، اگر یک تحقیق صورت بگیره، اون چیزی که برمیاد اینه که ما 3 جور عبادت داریم و در مقابل 3 نوع معصیت، که اگر ما این انواع عبادت ها اینها رو بشناسیم، مأموریت با عظمت حضرت زهرا سلام الله علیها تا حدی عظمت و ارزشش بیشتر برای ما روشن میشه. اولین قسم عبادت‌های فردی هست که قوامش به یک شخصه. اگر یه فرد متدینی باشه، اعمال عبادی رو خودش به تنهایی بعضی رو میتونه انجام بده. مثلا فرض کنید نماز بخونه، نوافل رو به جا بیاره، اذکار رو به جا بیاره، روزه بگیره. اینا عبادت‌های فردی هست و ارزش خودش رو هم داره و ثواب خودش رو هم به جای خود داره. نقطه مقابلش معصیت‌های فردیه که یک کسی تو مثلا فرض کنید خونه خودش، تو خلوت خودش، حالا یه معصیتی انجام میده. مثلا فرض کنید معاذالله یه چیز حرامی میخوره، مشروبی، مثلا فرض کنید یه گوشت حرامی چیزی میخوره، یا نمازی رو، روزه‌ای رو عمدن ترک میکنه تو تنهایی خودش. خب اینا معصیت‌های فردی هست که کیفر و عقاب خودش رو هم داره به جای خود. قسم دوم عبادت‌ها و معصیت‌ها عبادت‌های جمعی یا اجتماعی هستش که قوامش به جمعه، حالا یا کوچک یا یه جمع بزرگ. یه جمعی باید باشن تا این عبادت تحقق پیدا بکنه. مثلا مثل نماز جماعت، مثلا مثل انفاقات و صدقات و مبرات اجتماعی، مثل احسان به والدین یا صله رحم که برای خدا کسی اینها را انجام بده، یا خدمات اجتماعی که برای خدا کسی اگر انجام بده. مدیریت‌های جامعه دینی رو مدیرانی که دارن انجام میدن اگر به قصد قربت باشه، کارشون بدون تردید یه عبادت جمعی هستش، یه عبادت اجتماعی هستش که طبیعتاً ثواب این عبادت‌های اجتماعی به مراتب بیشتر از عبادت‌های فردیه، چون گستره کار وسیع‌تر هستش. و نقطه مقابل معصیت‌های اجتماعی و جمعی که آسیبش به جمع میرسه، آسیبش به اجتماع میرسه، باعث فساد یا کینه و اختلاف تو جامعه میشه. مثلا فرض کنید مثل غیبت، مثل تهمت، مثل سوء ظن به یک مؤمن که اینا باعث کینه و اختلاف میشه بین مؤمنین، یا مثل بعضی از فسادهای مالی، اختلاس، مثل فرض کنید احتکار، کم فروشی، گران فروشی، رشوه، ربا. اینها اموری هستش که فسادهای اجتماعی داره و معصیت‌ها و منکرات جمعی و اجتماعی هستش که طبیعتاً گناهش خیلی بیشتر از گناهان فردی هستش. این معاصی اجتماعی هم خب در جایی که وسعت پیدا میکنه در گستره جامعه و ظهور و بروز پیدا میکنه تو جامعه، طبیعتاً یکی از وظایف حکومت دینی جلوگیری از این آسیب‌های اجتماعی است. به هر حال حکومت، به خصوص یه حکومت دینی که دلسوز نسبت به مردمش هستش، همونجور که سلامت جسم آحاد جامعه جزء وظایف هستش که دفاع بکنه از آسیبی که به جامعه از جهت جسمی داره میرسه و باید به هر حال سلامت جسمی آحاد جامعه رو فراهم بکنه. اگر چیزی باشه که سلامت روحی و روانی، سلامت فکری یا اعتقادی، سلامت اخلاقی و تربیتی جامعه رو یا امنیت جامعه رو یا عزت جامعه رو مورد هجوم قرار بده، به هر حال وظیفه حکومت دینی هستش که دفاع بکنه از این جامعه و مردم جامعهش.